الو، چطوری؟ خوبم. تو خوبی؟ قربون جونت. چه خبر؟ خوبی؟ آره تو چه خبر؟ سلامتی. چه خبر؟ والی هیچی خبری ندارم. خبر هیچی. والا تو چه خبر؟ ما هیچ خبر خاصی نداریم. everything is okay. ماما کلاس هایی هست که من بدونم چه جوری باید آدم سرمایه گذاری کنم پولش پول بسازه؟ حالا نمیدونم کجا. تو اونجا دبی؟ دبی که نه بابا، تو امریکا. آره بابا 100% هست، ولی که بعضیا وکیل میگیرم که این کارو میکنن. خب وکیل یعنی همون اینافه ها؟ آره دیگه، تو وکیل میگیری ولی خب باید اون وکیل قابل اعتماد باشه دیگه، که به اصطلاح کمکت کنه که بخوای سرمایه گذاری بکنی. خب آدم اختیاراتشو به وکیل. ماما نمیدونم این چیزا رو میبینی تو رو خدا چقدر سخته زن بودن. برای اینکه چیزه نه سودا مامان، تو خیلی وقت تو تلاش میکنی، همش میگیری میخوابی، هیچ کاری برای زندگیت نمیکنی، برای یادگیری از فرصتات استفاده نمیکنی. میدونی چی میگم؟ آدم وقتی که مثلا وضع مالیش خوب میشه دیگه قرار نیست که همش ول بده خودشو، هی استراحت بکنه فلان. خب آخه کجا برم؟ آخه من برم میرم از دبی. آره تو داری میری از دبی، ولی امریکا جاییه که آدم باید کار کنه، یعنی باید فعالیت بکنه. اگه فعالیت نکنه هر چی هم که داشته باشه خب بالاخره مثل یه چیزیه، مثل یه حوضه، مثل چشمه که نیست، میره دیگه. نه حالا من برید سر در بیاری دنبالش باشی، نه که مثلا بازم تا ساعت 2-3 زور بخوابی بعد هم بلنشی بری شاپینگی، چه میدونم رستورانی، همه روز زندگی تموم شد. اصلا این راه زندگی نیست، هرچی هم که پول داشته باشی. حالا اوکی، حالا من که نمیخوام برم دانشگاه، ولی من چی کار کنم؟ برم کلاس، برم دنبال این ببینم آخه تو امریکا خیلی کلاهبرداری زیاده. ایرونیا البته اونجوریه. آره ولی تو باید بالاخره باید اول تحقیقاتتو بکنی با یکی به اصطلاح خوب، محیطو برات باز بشه، با آدما سر و کار داشته باشی که بتونی اعتماد بکنی. تا رفتی که نباید فوری به یکی اعتماد بکنی بخوای زندگی تو چیز کنی. آره باید وکیل بگیرم. وکیلای خوب هستن ولی وکیلایی هستن که سرشناسن، یعنی بالاخره ولی خودت هم باید آگاهی داشته باشی. قرار نیست که تو یه وکیل بگیری زندگی تو بری دستش بعد خودت هیچی ندونی، هیچ نفهمی، هیچ دخالتی هم نکنی. آره دیگه. قراره که تو خودت آگاهی تو داشته باشی. خب آگاهی رو چطوری در بیارم؟ خب حالا اگه کلاسایی هست که ببینی قوانین اقتصادی امریکا چجوریه اونجا هست، مطمئنا هست. آره در بیار. من این کار میکنم. میدونی چیه مامان؟ یه روزی میرسه که من نمیتونم مادر، میفهمی چی رو دارم میگم که آره. یه روزی باشه میرسه که من خودم و باید خودم زندگیمو بچرخونم. خب و انقدرم دارم که مثل یه زن میلیونر زندگی کنم. آره داری، ولی به شرطی که یاد بگیری چجوری باشون کار کنی. خب نمیدونم دیگه. الان 2,200,000 برای من نقد شد دیگه، دست من اضافه است در واقع. این دیگه اومد تو زندگی. خب من این 2,200,000 برم میرم پاریس خونه میخرم. آیا درسته؟ همش میگم خدای چی کار کنم اینو به حالت سرمایه گذاری کنم. خب حالا بالاخره خونتو بخر، بده اجاره. اونی که حالا اون کاری رو که بلدی باید انجام بدی، یعنی تو باید بری تو امریکا این کارا رو یاد بگیری. حالا موندم امریکا بخرم یا پاریس بخرم؟ موندم به خود. مگه با بهنام برات امریکا نمیگیره؟ بابا برای سرمایه گذاری. برای سرمایه گذاری خب پاریس خیلی که شهریه که مثلا به اصطلاح چیزش زیاده. چجوری بگم؟ زنش کمه. میگم امریکا خیلی بزرگه، ملک اونقدر بالا نمیره که تو پاریس میره کوچولوک. اصلا امریکا بزرگه و ملک هم انقدر زیاده و هیچ وقت اصلا ملک گرون نمیشه اونجا. آره اونقدر که تو اروپا همیشه میشه.
خب حالا همون پاریس اوکی، ولی میگم مامان مثلا الان نگاه میکنم میبینم یه 200 اینجا دارم، یه کشی 100 دارم تهران میفرستم، بعد میبینم چه میدونم اونقدر تهرانم دارم، اینا همه تو بانکی، نمیدونم چه هدفی داشته باشم چه ماما اینا یه آدمی باشه از اینا خدا تو من پول میسازه. آره دیگه دقیقا همینه، ولی خب باید بری خودت یاد بگیری دیگه. چی کار کنم؟ یاد بگیری اونجا خیلی چیز. ببین حساب کتاب میکنم اولا بهنام دوباره ورشکست شد، میدونستی؟ چرا؟ دوباره تمام پولا شد، یادت پارسال گرفت باباش؟ آره دوباره هر چی تو این 1 سال ساخت، کارخونه صابون یادته؟ آره پودر صابون یادته، ریکا و اینا؟ آره عمه رو گرفت. کی باباش استفام داد. کی استفا داد؟ بهنام تموم شد کار استفاش، یعنی از چیز در اومد، از ارتش تموم شد. خب مگه باباش میتونه که تمام اموال اونو بگیره؟ باباش رهبره ها، دولت خودش. تمام بلاک 45 میلیون دلار سرمایه‌اش تو فقط توی همین 1-2 تا کارخونه‌اش رفت. یعنی یادته یه زمین اینجا فروختش 2.5 آره فرستاد اونجا که بزنس تو کارخونه فرستاد دیگه. آره همه رفت. گفتم دلدردشه زمینو بفروش. هنوز خودش هم نرفته کردستان که ببینه چه خبره؟ نه هفته دیگه داریم میریم ترکیه، بعد دوشنبه سه شنبه میره اونجا. اگه اوضاع خیلی خرابه، یعنی یه بلبشویی ممکن اصلا بیرونش کنه باباش، یعنی چون باباش که حرف حالیش نیست، حرف آدم. حرف حسابش چیه؟ پولایی به باد آورده دزدی دارید، نه من الان شلوغ شده کردستان. خب از پس اینا خرج کردن زنها و بچه ها و مردم صداشون در میان دیگه. میدونی مثلا خودش هم که داره. چی؟ خودش هم که داره. اون یکی هم دارم، بچه بزرگش که بیشتر همه داره، بیشتر بهنام منتها زورش به اونا نمیرسه، به پسر بزرگش، اون رهبر جانشینشه، منتها خیلی کار کرده، به خیلی هم کارا که نه خودش نداره ماما. خودش هیچ. الله، یعنی اینجور که من تا الان دستگیرم شده فکر نمی کنم خودش اینطور آدمی نیست اصلا. همش بچه هاشن، فامیلاشون، بچه های برادر و بچه های اینا، دختراش، میدونی؟ خب صدای اینا در اومده، مردم تو روزنامه ها می نویسن دیگه، فلان با سال مال فلان، پسر فلانیه، فلان پالایشگاه نفت مال مثلا چیزای بهنامو بلاکی کرده. خب چه کارشون میخواد بکنه؟ مامان یعنی تو بگی برای بهنام پشیزی مونده تو کردستان نمونده؟ چرا یه زمین مونده 100 هکتاره، اونم به نام کسی دیگه، و کارخونه ذوباهن چون شریک چیزیه، کارخونه یه 1-2 تا کارخونه مونده که شریکه. خب فقط اسمیه، مال بیمه اینشورنس، ولی اونا هم گندش بالا بیاد، یعنی اگه بهنام دعواش بشه بکننش بیرون از کردستان اینا، اونا هم دیگه چیزی نمیسازه براش، همه چی مامان رو. حالا بهنام تصمیم داره که دعوا بکنه در بیفته. حالا قراره بهنام میگه فقط من برم اونجا، میخوام برم بگم اینا حق بچه‌هامه، اله و بلم، چرا بقیه رو نمیگی، چرا پسر فلانی رو نمیگی، پسر عموهاش هست اونا هم خیلی قدرت میشه شوهر نبیلا دیگه. بعد میگه من میخوام برم فورور خدافظی کنم از مامانم دیگه، بابا هم اینا بیام بیرون. میگم منصور تو بکشی بیرون، گی نداریم ما اینجا بخوریم، همه ثروت تو دبی که رفت، محمد علی نمیده که. اون 1-2 تا آپارتمان چی 5-6 میلیون دلار مونده. فهمیدی؟ یعنی که به من بگم همش هم میدونی یکی از دلایلش با بهنام لجه چیه؟ یعنی بقیه هم خیلی باشون لج کرده و بلاک کرده، خب ولی سر بهنام هم میگه آره تو زن گرفتی. یعنی یک دلایل عصبانیتش هم اینم هست. یعنی حالا بهنام نباید میگفت که من زن گرفتم، خب از گفت دیگه. نه حالا اونا بهونه شونه، یعنی یه ذره ناراحت هم هستن، میگن تو چرا نیستی دیگه. قبلا یون فدایی بود همش تو خاکا و خلا با اون لباس و گند و یادتی که چجوری نمیدونی که یه سال کردستان بود یا 8 ماه بود بیرون، بعد 4 ماه میومد بیرون، 8 ماه داخل بود. حالا نه دیگه نیستش. ما ریدم به هیکل بچه‌م. مامان دنیا نامرده، میبینی؟
دنیا برای همه نامرده مادر جان. آخه آدم پدرش آره دیگه همینه زندگی، پول که میاد وسط همین میشه. فکر نمی‌کنه بدن منصور تیکه تیکه؟ دیگه من اینا رو نمیدونم، اونم دلایل خودشو داره. آره اونم پای صحبت اونم بشینی حتما رایته. میگه افسانه‌ای، ثروت‌های افسانه‌ای دلیل نداره شما داشته باشید. اونم رایته مامان. میگه برای چی پسرای من باید مسافرت‌های $1,000,000 برن؟ برای چی هواپیما خصوصی؟ برای چی شاپینگ مال میزنید؟ همه رو گرفته ازشون. بچه‌های اون ور شاپینگ مال که گرفته ازشون. ها؟ چه کارشون میکنه خب؟ همه بلاک برای بنیاد شهید. بله. بنیاد شهید میده به دهاتا. خیلی دهات زیاده. ماما میدونی چقدر پول از اینا گرفته؟ فقط از خود بهنام فکر کنم نزدیک 500-600 میلیون دلار بلاک کرده. یعنی اونجا انقدر پول داشته بهنام؟ مامان فقط یه پالایشگاه نفت داشته. میدونی یه سهام با روز داره تو کردستان یه پالایشگاه نفت 18 میلیارد دلار سهام اونو 8 تا شریکن. میدونی چقدر 18 میلیارد دلار بین 8 تا تقسیم بشه چقدره؟ پالایشگاه نفت میدونی یعنی چی؟ استخراج نفت. اونو که یه سال پیش گرفت ولی خب خیلی بزنس‌های قبلا قصه نمیخوره. یه سال پیش خب در می آورد. حالا ما 2 تا 3 تا فلان خورد در می آورد. ما سالی 20 میلیون دلار خرجش می‌کرد. حالا همین چتو رو برکنار کرده. چتو کمپانی رو بسته. کمپانی منصور رو گفته عزل کاره. منصور هم حق کار نداره تو کردستان، چتو هم نداره. همه چتو ماشیناشو فروخت. از یه بعضی شده. هیچ کس عزل کار نشده. منصور عزل کارم شده. چی بگم والا اینا ماجراهای خانوادگی ایناست دیگه، به تو ربطی نداره مادر جان. نه ولی مامان برای زندگی من کم میاد دیگه، میدونی که. نه سودا مادر جان، آدم یه ذره کمتر میگرده، کمتر خرج میکنه. وای مامان کمتر خرج میکنه اصلا باور میکنی من خودم هزینه از وقتی که اومدم دبی هزینه همین ترماژم بود و 4 تا کیف و کفش، یعنی واقعا 4 تا هم نه همون 2-3 تیکه. یعنی من واقعا هزینه همه عمرت اصلا به اندازه همه عمرت کیف و کفش و جواهر و اصلا نمیخوام. آخه من حالا فکر میکنم آخه یه نه میدونی برای اینکه من بهای بودم و یارم بهاش یه زندگی فوق لاکچری بود. اینکه من راننده ها و رویزام و اونور میدان، میدونیم میدان اونور خیلی گرونه، 3-4 هزار دلار. این جیناها رو برای من نفرستینا؟ چرا؟ نه این مامان اینا که پولی نیست ولم کن. نه بابا میترسم. نه ویزاشو در آوردم گناه داره. اونو خودم میتونم بدم. اون چیزی نیست که 200 بهش میدم. نه 2 تا چیزی نیست. ها؟ چیزی نباشه که فشاری به کسی بیاره. اون پولی نیست که مادر این دیگه در این حد. اونو من فوری میرم عقب نشینی میکنم. نه من اونو خودم هم تو زندگیم انقدر دارم که بکنم. وا چی میگی تو؟ من خودم دارم انقدر تو زندگیم که اصلا نه بحث. آقا مثلا دیگه نمیتونم مثلا برم یه خونه برم تو امریکا چه میدونم 10 میلیون دلار. تو چه میدونی خدا دنیا چجوریه مادر جان؟ اصلا تو این چیزا نترس. نه من تشخیص نمیدی هیچ کدوم این چیزا معلوم نیست. اصلا به این چیزا مامان ما که داریم 3 شنبه میریم. خب داریم میریم اون 7 میلیون استانبول که دارم میرم استانبول. خب 7 میلیون دلار پول اون ویلا داره به نام منصور میزنه هدیه است با یه ماشین. خب منظورم اینه که منظورم اینه که همینجوری هست که اومده تو زندگی ما. خب حالا به نظر چجوری به بهنام بگم به نام من بزنه؟ خیلی بده نه؟ ماما یه دقیقه گوشی منوچ با چه خطه؟ یه لحظه گوشی گوشی
الو. بحث اصلا پولا و خرج و اینا نیست. خب میدونی بحث چیه؟ بحث اینه که چی میخواستم بهت بگم؟ مادر جان اینجوری چیز نکن. الان تو وضعیت بدیه خودش، حالش بده. آره. هم بخوای تو وضعیت این پیشنهاد بدی ممکنه که اذیت نه ربطی به اون اصلا. خدایی هم خیلی کنترل داره ولی خب من میفهمم همش تلفنی با این اون حرف میزنه و تو حیاته و اصلا سراغ منم دیگه نمیاد انقدر که حالش بده. خب دیگه بر همین میگم ماما یهو حال زندگی تو ببرن آدم از لاکچری زندگی بیاد پایین مثلا نه اون قدم ها. مثلا داریم میریم امریکا برای من حالا ماشین بنتلی میتونه داره پولا اینا رو. خب مادر من میگم که مثلا اگه این وضعیت طول بکشه خب من که میتونم با همه پولای خودم، من زرنگ بودم پولای خودم رو دارم، میتونم زندگی به نظر کلام میدونی من اون 1.5 رو بفرستم ایران. خب بفرست. تو همون با پولای خودت که اینجا بهره‌شو بگیری زندگی لاکچری میتونی بکنی. اصلا نیاز نیست که اصلا سرمایه گذاری بکنی. ولی خب کلا تو امریکا باید یاد بگیری کلا کار و زندگی رو. اگه میخوای تو امریکا زندگی بکنی. اگه نمیخوای که اصلا تو امریکا زندگی بکنی، نه من اونجا میخوام زندگی کنم. زندگی تو بکن. نه ببین نگاه کن، من حساب کتاب میکنم میبینم خودم بهترین زندگی رو میتونم داشته باشم مامان الان. یعنی بحث خیلی ببین همین ویلای دبی هم خب تو بیورلی هیلز، نمیگم ویلای بزرگ ولی یه ویلای خوشگل میشه تو بیورلی هیلز. حالا یه ذره خیابونای پایین‌تر، مثلا فرشته دیدی خیابونای خوب داره پایین‌تر هم داره. حالا یه ذره کوچولوتر خیابون پایین بیورلی هیلز دیگه، چون یه بولوار بزرگه بیورلی هیلز. بعد چیزه خب خودم که خونه دبی نمیخوام، همینو میفروشم میبرم اونجا خونه میگیرم، ماشینم که هیچی پولی نمیشه. بعد درآمدم دارم، حالا بیزنس ها ساختمون سازی تو تهرانم مثلا ادامه بدم بزرگش کنم بیشتر بیام تهران امریکا فلان. بعد خودم هم میتونم مامان زندگی بکنم. من تو طمع چیم من نمیدونم، برای چی انقدر خودم عذاب میدم نمیدونم والله. مگه یه آدم چقدر شکم داره، چقدر شکم داره، چند تا ماشین میخواد، چقدر لباس میخواد. من نمیدونم. اینا همش به خاطر اینه که میگن که دنیا آدمو گول میزنه، همینه دیگه. یعنی ببین خانم گلکاریان به من گفت چرا انقدر طمع میکنی، چرا فکر نمیکنی یه ذره بیای پایین‌تر زندگی کنی ولی آزاد باشی. بعد حالا همش فکر اینم، حالا من مثلا برنامه‌هایی دارم، حالا یه سالی مثلا باید خونم رو تموم کنم، ساختمونم رو گوش میکنی اون پول میخواد، یه سری مثلا کارا دارم باید انجام بدم. اوکی یه سری کارا دارم باید انجام بدم. خب اونا اوکی تکستام تا برم امریکا پاگیر بشم و جمع جور. خب ولی حالا من اگه جدا بشم بعد آقا جون چیزی نمیگه کاوه مزدک این هم مثلا دوباره ازدواجی ضابطه دیگه تموم میشه ها. خب بشه اصلا کسی کاری به زندگی تو نداره فیلم نداره. تو به خاطر دیگران چیز نکن، تو به خاطر خودت. اگر که زندگی میکنی با منصور ولی الان توی این شرایط این چیزا رو نگو، بهش گناه داره. نه بابا نو وی اصلا همه چی عادیه. من قبلش هم اینو گفتم چه ربطی به این داره؟ ولی من اصلا ربطی از منصور همینجوری ورشکستش میلیونر مادر چی داری میگی؟ خب اصلا من کاری به اینش ندارم، کاری به روح خودم داره. من چرا هپی نیستم ماما؟ روحم شاد نیست دیگه. خودت باید اینا رو کشف کنی. اینا رو من نمیتونم برات توضیح بدم. خب به نظرت اگه من مشاوره داد ببینی چته. تو الان مثلا اون 2 جلسه که قرار بود تلفنی حرف بزنی حرف زدی؟ نه هنوز بهنام اینجاست نمیتونم. بعد عید بود تازه یه بار زنگ دادم بسته بود روم انفرینگ بود. حالا میکنم ولی چند بحث اینه که حالا من میگم اوکی ولی من همش ترس اینو دارم نه که بچه داشتم بعد تو حسرتش بمونم. خب بهنام که مردی هست که بعدش تو حسرتش میمونی، چون مرد خیلی خوبیه. هیچ کس مثل اون پیدا نمیشه. خب
یعنی اینی که مردی که بخواد مثل اون به تو بها بده و دوست داشته باشه و برات مثل برده باشه دیگه تو زندگیت پیدا نمیشه. باید چیکار کنم؟ باید چیکار کنم؟ اینه تو باید بدونی دیگه این دیگه مثل این دیگه پیدا نمیشه، ولی تو باید مسئولیتی بپذیری که همه یعنی مثلا مثل این نیستن، عموما مردم مثل این نیستن. حالا من یه چیزی دیگه هم بگم البته ها، چیز این که این ماه جلوگیری نکردم، این 2 ماه پیش قرص خوردم، این ماه نکردم. خب بعد همش یه ذره ناامیدی از بازاری هم دارم. اگه آدم شدم میگفتم خب حالا یه انگیزه‌ای دارم. من همیشه این مسئله مانع شده من بمونم با کسی. نه ببین ربطی تو اگه بخوای باردار بشی امریکا بری خیلی راحت میتونی. آخه این دوست نداره، خودش فکرش نیست، اصلا اسمش هم نمیاره. خب شاید نداشته باشه، این هدف توه، به اون چه مربوط، اون حال تو باید هیجانش، تو باید خودت چیز باشی. پریشب نبیلا پرسید نمیخوای بچه بیاری؟ بکن خواهرش میگه بیاری. گفتم والا این 4 تا داره دیگه، بدش که اونا گرمه، چه نیازی. نمیدونم میبینم مثلا تو آخه سرش اصلا تو این چیزا نی، اصلا ذوقه مشترک نداریم مادر دیگه. به هر حال اینا همه چیزاییه که توی این رابطه هست دیگه، یعنی اشکالای این رابطه اینه دیگه. ولی خب در نهایت این که فکر کنی که حسرتشو بخوری پشیمون میشی، باید این کار آگاهانه انجام بدی. یعنی انقدر بری مشاوره، انقدر با روانشناس حدود 1 سال 6 ماه تو صحبت داشته باشی که به یه نتیجه قطعی و عقلانی برسی. میفهمی؟ یعنی اینجوری نیست که تو واسه من محسود بود که امروز خواستیش فردا نخواستیش. این با بهنام نمیتونی این کارو بکنی. نه به خاطر باید عاقلانه کار، احساسی نمیتونی. ببین تو الان دیگه به سنی رسیدی که نمیتونی احساسی با این مسئله برخورد کنی، باید عقلانی برخورد کنی. و چون خودت نمیتونی به تنهایی تصمیم بگیری، باید کمک بگیری، با یه مشاوره باید کمک بگیری. ببینی واقعا میخوای برای زندگی چی کار کنی؟ اگه اینو ول کنی خب بعد خلایشو چی کار میخوای بکنی؟ میدونی؟ یعنی چون آدم کار دیگه ای نمیتونه بکنه، این کارو هم اگه بکنه خب بهش خیلی آسیب میخوره. ولی اگه هدفمند باشه کارش، خب مطمئنا دیگه با خیال راحت، یعنی مطمئنه که داره این کارو میکنه. تو برای مسعود مطمئن بودی، درسته؟ مطمئن اولاش بودم، ولی بعد یه ذره سوس شدم و دوباره مطمئن شدم. خیلی خوب، ولی با منصور نمیتونی این کارو بکنی. ولی در کل میدونی چیه بحث اینه که من یه سری کارا دارم باید انجام بدم و اینم که برم کارای اقامتم درست شه. اینه که الان نمیشه، فقط باید یاد بگیرم از پولم چطوری پول بسازم. برو زندگی کردن اونجا یاد بگیر، پات سفت مادر. آره. بچه آوردنم بسپار به خدا، اگه خدا بخواد زندگی بچه بیاد بهت میده. همش فکر دیریشم. فکر چیشی؟ دیر نشه. نه اصلا نگران نباش، دور نمیشه، برای بچه دار شدن دیر نمیشه، خیالت راحت باشه. حالا یه چیزی بهت بگم، حالا من فکر اینم که چیز کنم، به نظر گفتم ادرسم بفروشم. خب بعد ببین ادرس خیلی گرونه، 4800. خب با پول ادرس میتونم 4800 چی؟ درهم. آره 4 میلیون. میتونم دو سه تا، یعنی 2 تا 2 خوابه، یه دونه یه خوابه دقیقاً ها مامان تو پالم بگیرم. آپارتمانای پالم هست اون راسته که میای بهترین ویوشو. بعد گفتم خب من میخوام یه جایی بگیرم که بعد رشد کنه. به نظرت کجا بگیرم؟ ببین تو اول برو اونجا جات سفت بکن، بعد بیا این کارا رو اینجا بکن. من اینو میگم. خب آدم میتونه همین الان که اینجا هستم یه برنامه‌ریزی برای پولم بکنه. تو تا اونجا جات سفت نشه که نمیتونی بیای اینجا. خب بالاخره باید 2-3 ماه باید بمونی دبی اگه بخوای ادرس رو بفروشی یا پالم بفروشی. نه میگم پالمو نه فعلا که پالم اصلا الان نیستم. خب
اینو گذاشتم برای وقتی که جا بیاد. الان اگه فکر ادرستی تنها تو الان میتونید شروع کنی اینجا به پرس و سوال کردن. آقا جان از یه 4 تا آدمی که واردن نپرس که خودم هم میخوام، نگو که خودم هم میخوام این کارو بکنم. خب بپرس، اطلاعات بگیر، بعد ببین چی کار میخوای بکنی. چون میخوام یه جایی ادرس خودش جاش خیلی خوبه، خیلی چیزه، یعنی اینی که من فکر نمی کنم که مطابق اون جایی باشه. اوکی، به خاطر اینکه حاضر و آماده است. من میگم یه جایی بگیرم با اون پول میشه 3 تا آپارتمان جای دیگه سرمایه گذاری کرد 2 خوابه. اینکه جاهای خوب ها چه سرمایه گذاری کرد. کجاست غیر پال؟ مثل پال، مثل همون سمت دورو برای ادرس، اون سمت ادرس داونتاون یه وری داره. خب چیزه هنوز ساخته نشده، یعنی 3 تا آپارتمان خوشگل 2 خوابه. بهنام یه دونه پنت هاوس داره اونجا، میتونم مثلا اونجا بگیرم. خب یعنی خیلی کارا میشه کرد، ولی موندم که بکنم بندازمش دور، اینا رو بگیرم بدم اجاره بذارم کنار، یا مثلا بذارم کنار مثلا برای 3 سال آینده اینا روشون بره. آره خب اینم فکریه، ولی خب با بهنام خود بهنام مشورت بکن، چون بهنام حالا از نظر اقتصادی این چیزا رو خوب میدونه. خوش مشورت بکن و اگه میخوای کاری رو بکنی بکن، چون این چیزا هم هیچ نمیگن اینجا تو دبی. ایجنت ها فقط میخوان بفروشن بخرن و هی کسشر میگه. نه دیگه اون آشنا رو میگن. حالا ببینم چی میشه دیگه. یعنی ولی کار خوبیه ها. آره خب اگه میخوای این کار بکنی، ولی خب اینی که خود ادرس هم همینجوریش هم که آقا مامان اولا خود ادرس $20,000. ببین از نظر عقلانی هیچ بزنسی نمیگه تو 20 میلیون در سال چارج خونه ای بدی که 2 هفته هم استفادهش نمی کنی. آره دیگه اینم درست. خب شاید برای اینکه با بهنام مشکلی نداره، ولی وقتی من میتونم یه دونه ملک 3 تا آپارتمان دیگه با این پول، همین پول 3 تا آپارتمان نوسازه، حالا یه جایی منطقه‌ای که هنوز ساخته نشده، با این پول میتونم بخرم. ساخته نشده نشه مثل اسپورت سیتی. نه ساخته نشده، همون داونتاون آپارتمان بیلدینگا ساخته شده، محوطه کاری‌ها هنوز مونده. خب کار میبره دیگه. خب اگه این کارو بکنه خب خیلی بهتره، بعد ارزونتر هم هستن. آره دیگه الان هم مثلا تو این بازار مارکت نصف شده. خب دقیقاً مثلا بخرم بندازم 3 سال دیگه اینا میره روشون، 5 سال دیگه که دبی را میفته. حالا موندم. حالا به نظرت مامان بهنام نمیدونه عزیزم. بهنام تو خود کارش رو چطور انجام میداده تو کردستان، اینجا همه پولاشو خوردن. اینجا دبی خب محمد علی خورد دیگه همه رو. اگه میدونست همه تو خمرقاشو یه جا نمیکرد. Yeah, go if you want, you can go if you want. Is there anything to learn? Yeah, that meat, especially that meat for me. Yeah, go Betty, it's better. Yeah. ببین مامان دارم اینو بهت میگم که حالا موندم این ادرس رو، چون ادرس فقط بر من ضرر استهلاکم هی اساس داره کهنه‌تر میشه. دیدی که آره میدونم. اجارم نمیتونم بدم بیرون. پمایی من سالی $60,000 60 میلیون 70 میلیون میتونم اجاره بگم نمیتونم. نه من میگم آیا اینو بفروشم همون دبی سرمایه گذاری کنم، ملکی بگیرم با چیز پایین که بره روش. خب چون ملکایی که جاهای پایینه بعد میره روش، بعد پیشرفت میکنه میره روش. خب تو خود جای خوب ها مثلا. یا اینکه نه ببرم همون فرانسه دوباره بازی ملکی بگیرم پولشو. نه به خدا قسم من هیچ کدومو تشخیص نمیدم. حالا از آقا جون بپرس دیگه. من گوشی دستش منتظر باد حرف بزنه. من گوشی تو باش. اوزوال هر جوری میشن دست باچه نشو. نه بابا من میخوام بیزنسمو میخوام پولمو سرمایه گذاری خوب کنم. اون سردی خود حفظ کن، هیچ اتفاقی نمیفته. میدونم ولی باید فکر آیندم باشم دیگه. میدونم حالا یه مقدماته. پدر هیچ